مفصل زانو یک مفصل سینوویال یا زلاله‌ای که قابلیت تحرک نسبتا زیادی داره و اگر دچار اختلال بشه میتونه زندگی ما رو تحت شعاع قرار بده، چون ما خیلی از فعالیت‌ها و حرکاتی که انجام میدیم مبتنی بر زانوهامون هستش. امروز قراره که یه سری تمرینات رو انجام بدیم که هم کمک کنیم که اون مایع سینوویال یا مایع زلاله‌ای بیشتر ترشح بشه توی محدوده مفصل زانومون و کمک کنه که لغزندگی لازم رو داشته باشه و دچار خشکی نشه و همینطور روی عضلات محدوده ران مثلا چهارسر ران، مثل همسترینگ پشت ران و عضله دوقلو پشت ساق میخوایم کار کنیم، چون اگر که عضلات محدوده زانو، عضلاتی که نام بردم، تقویت نباشن و کارشون رو درست انجام ندن میتونن روی کارکرد زانوهای ما هم تاثیر بذارن. قبل از اینکه شروع کنیم تمرینات رو ازتون میخوام که یه آجر یوگا یا اگه آجر ندارید مثلا یه جعبه دستمال کاغذی داشته باشید، یه بند یوگا یا اگه بند یوگا ندارید یه ملافه یا شال بیارید و حتما کانال رو سابسکرایب کنید، زنگوله رو بزنید که بریم برای تمریناتمون. برای تمرین اول به پشت دراز میکشیم. منتها دقت کنید که به روش صحیح به پشت دراز میکشید، به این شکل. پاهام خمه، 2 ساعدمو میذارم روی زمین، بعد مهره به مهره تخت پشت رو رها میکنم. اگه دوست داشتید و راحت تر بودین یه بالش هم میتونید زیر سرتون بذارید. برای تمرینمون پاها رو خم نگه میداریم. حالا در حدی که زانو اجازه میده پاشنه رو به لگن نزدیک میکنیم. بعد پای راستتون رو صاف روی زمین قرار میدین. اگه احساس کردین موقع انجام تمرین به کمر فشار میاد میتونید 2 دستتون رو زیر لنبرها ببرید، یا اینکه اگه دستتون هم اذیت میشه یه پتو بذارید زیر باسنتون. خب چیکار میکنم؟ کف پای من کاملا رها هستش. با همون رهایی پا رو صاف میارم بالا، یعنی از مفصل رانم دارم کمک میگیرم. زانوی من صافه. در امتداد پای مخالف، یعنی در امتداد زانوی پای مخالف که اومد کافیه. برش میگردونم تا نزدیک زمین، اما رو زمین نمیذارم. این جزء اون تمریناتیه که به تقویت عضلات ران شما خیلی کمک میکنه، به ویژه رکتوس فموریس، یعنی اون عضله اصلی چهارسر ران. تمرین رو 10 دور با پای راستتون انجام بدید. لطفاً آهسته انجام بدید، یعنی با مکس، که کمک کنید به تقویت عضلاتتون. حتما مال خودتون رو بشمارید. من چون در حال صحبت کردن هستم دیگه شمارش انجام نمیدم. پس 10 دور با پای راست انجام میدیم. بعد پا رو خم میکنیم، میریم سراغ پای دیگه‌مون. پس دقت کنید که موقع تمرین قسمت کف پاتون کاملا رها باشه، هیچ حرکتی نداره و ببینید خیلی آهسته پا رو در امتداد زانوی پای مخالف میارم بالا و برمیگردونم. این رو هم حتما خودتون بشمارید. دم و بازدمتون جاریه. دم و بازدم از بینی انجام میشه. خودتون موقع تمرین همینجور که تعداد دورها افزایش پیدا میکنه میبینید که چقدر خوب داره روی اون عضلات اصلی رانتون، عضله 4 سر ران، حتی عضله همسترینگ 3 سر پشت رانتون تاثیر میذاره. خب اینم 10 دور که انجام دادین میتونید دستو خارج کنید، یکم استراحت بکنید، به اثر تمرین توجه کنید و میریم برای تمرین بعد. تمرین بعدی مثل تمرین اول هست، با این تفاوت که وقتی که پا رو داریم میاریم بالا پنجه رو میکشیم به طرف سقف و وقتی که پا رو داریم برمیگردونیم تا نزدیک زمین پاشنه رو میکشیم به طرف سقف. اثر این تمرین خیلی بیشتر میاد روی عضلات پشت و روی ران و ساق شما. خودتون الان وقتی که انجامش بدید متوجه میشید. این رو هم 10 دور با پای راست انجام بدید با کشش، با همین مکسی که من دارم. میبینید چقدر مکس داره تمرین، به آهستگی داره انجام میشه. بعد 10 دور که با پای راست انجام دادی، حالا فرض میکنیم الان من 10 دورم رو تکمیل کردم، با پای چپ هم این رو تکرار میکنیم. خیلی آهسته و فقط در امتداد زانوی پای مخالف بالا بیارید، بالاتر نبرید که کمرتون هم اذیت نشه. اینجا ما تمرکزمون روی مفصل زانو و عضلات محدوده زانو هستش دیگه. خب اینم پس شمارش داریم. 10 دور رو قشنگ بشمارید. دم و بازدمتون جاری هستش. میبینید که چقدر
عمیق‌تر میشه اثر این تمرین روی عضلات شما. بعد 10 دورتون که تموم شد دستو خارج میکنیم، پا رو سر میدیم، استراحت میکنیم، میریم برای تمرین بعد. برای تمرین بعدیمون هم به همین شکل در ابتدا قرار میگیریم. بعد میخوایم پله پله پا رو حرکت بدیم توی 3 بخش. قرار نیست که پنجه رو لزوما بکشید، میتونید که کاملا کف پا رو ریلکس قرار بدید. ببینید به این شکل 1 2 3 میاد در امتداد زانو، 1 2 3 ولی رو زمین نمیذاریم. و میبینید که باز این تمرین هم تفاوت‌هایی داره با 2 تا تمرین قبلی. این 3 تا تمرین رو پشت سر هم بهتون گفتم که خودتون متوجه تفاوت اثر بخشی هر تمرین با تمرین دیگه بشید. این رو هم قشنگ میتونید تا 10 دور انجام بدید. اگه مثلا براتون سنگین بود 5 دور انجام بدید، کمتر انجام بدید و به تدریج افزایش بدید. ضمن که اگر میخواید واقعا روی عملکرد زانوتون تاثیر بذارید، حالا چه جنبه درمانی براتون داره، یعنی الان تو دردی میخواین که بهبود پیدا کنه، چه میخواین پیشگیری بکنید، حتما هر روز تمرین بکنید. حداقل روزی 1 بار با این ویدیو تمرین مستمر داشته باشید که بعد کم کم اثر بخشی تمرین رو متوجه بشید. پس به تدریج وقتی که هر روز تمرین ها رو مرتب انجام بدید، میبینید که انگار که وضعیت زانوتون بهبود پیدا میکنه. این سمت رو هم همونجوری پله پله انجام میدیم. تنفس جاری هست، حبس نفس نداریم، نفس ها از بینی انجام میشه. تا 10 دور میتونید که انجام بدید. گفتم مثلا در طول هفته که دارید تمرین میکنید کم کم میتونید تعداد دورها رو افزایش بدید. مثلا با 3 دور شروع کن، اگه 10 دور برات زیاده بعد بکن 5 دور و به همین ترتیب به 10 دور میرسونید. استراحت میکنیم و میریم برای تمرین بعدی. برای تمرین بعدی هم جفت پاها رو خم میکنیم در حدی که زانو اجازه میده، پاشنه رو به لگن نزدیک میکنیم. بعد پای راست رو میاریم روی شکم، دستمون رو پشت ران قلاب میکنیم، میکشیم جلو در حدی که آرنجمون صاف بشه. بعد شروع میکنیم پا رو صاف میاریم بالا و بعد خم میکنیم. حالا میزان خم کردن در عزیزانی که زانو درد دارن همون 90 درجه است، ولی اگه محدودیتی در زانو نداری کامل میتونی پا رو رها کنی. لطفاً یک باره رها نکنید چون ممکنه به مفصل زانوتون آسیب بزنه. یعنی با طمأنینه اینو برش میگردونید. این رو هم قشنگ میتونید که تا 10 دور انجام بدید. خیلی تمرین خوبیه. یکی از تمریناتیه که کمک میکنه که اون مایع زلاله‌ای یا مایع سینوویال ترشح بشه که کمک کنه که مفصل زانوی شما لغزنده بشه، نرم بشه. پس تا 10 دور این رو انجام میدم با مکس. میبینید آهسته انجام میدم. بعد میرم سراغ پای چپم. دوباره آرنج رو صاف میکنم، اما سرم، کتفا اینا همه روی سطح زمین یا حالا رو بالش هستش، بلند نمیکنم. این رو هم حالا مثلا 90 درجه یا بیشتر بر اساس وضعیت زانوتون برمیگردونید. دم و بازدم جاری هست، بشمارید. ماکسیموم تا 10 دور میتونید که تمرین رو انجام بدید. به آهستگی با مکس، نفس جاریه. ببینید که حالا غیر از خود مفصل زانو دیگه کجاها درگیره تو این تمرین بالا پایین کردن، خم و راست کردن. 10 دور که ماکسیموم تموم شد استراحت میکنیم و میریم برای تمرین بعد. برای تمرین بعدی یه آجر لازم داریم. حالا اینجا اگه مثلا آجر یوگا ندارید میتونید که از یه بالشتک کمک بگیرید، مثل اون بالشتکی که اونجا هستش. ولی جعبه دستمال کاغذی تو این تمرین به دردتون نمیخوره چون کاملا مچاله میشه. چرا؟ چون قراره که این آجر یا حالا بالشتک رو به این شکل بین 2 تا زانوهامون قرار بدیم. طوری میذاریم بین 2 تا زانوها که رانها رو هم پوشش بده، یعنی فقط محدود به اون قسمت داخل زانو نباشه. خب دقت میکنم که لبه داخلی کف پاهای من به موازات هم باشه. حالا دستمو میذارم روی زمین، شروع میکنم با پاهام این آجر رو فشار دادن یه چند ثانیه مکس و بعد شل میکنم. طوری شل نکنید که بیفته، همچنان انگار بین پاهاتون نگه داشتید اما دیگه اون فشار رو وارد نمیکنید. به همین ترتیب ادامه میدین. خیلی تمرین خوبیه. ببینید که داخل زانو و
همچنین بیرون زانو چه حسی ایجاد میشه. حالا جدا از اون بحث مفصل زانو، ما یه سری تاندون ها و ربات هایی هم داریم در محدوده زانو که خیلی حائز اهمیتن. به ویژه مثلا دیدین توی ورزشکارا، به ویژه فوتبالیستا که رباط صلیبیشون آسیب میبینه، حتی تا مدت‌ها و حتی سالها ممکنه که منع ورزشی داشته باشن، یعنی دیگه اصلا نتونن توی مسابقات شرکت بکنن. پس خیلی مهمه که با تمرینات اینچنینی تقویت بکنیم، یا اگه آسیبی وارد شده سعی کنیم که این رو برگردونیم به وضعیت سابقش. خب پس همینجور من اینو فشار میدم، یکم نگه میدارم و رها میکنم. این رو هم میتونید تا 10 دور انجام بدید. بعد استراحت میکنیم و میریم برای تمرین بعدی. برای تمرین بعد تو وضعیت نشسته قرار میگیریم. وضعیت پرارامیدیک استیتی، یعنی پاها رو دراز میکنیم. میتونید دستا رو کنار رانها ابتدا قرار بدین، اون وضعیت نشسته مبنا رو اصلاح بکنید. حتی میتونید مثلا دستتون رو حائل کنید، یه کوچولو لگن رو بلند کنید، دوباره بذارید رو زمین. اگه سخت اینجوری نشستن و صاف نشستن، میتونید تکیه بدید یا میتونید یه کوسن بذارید، لبه اون کوسن باسنتون رو قرار بدید که راحت تر قرار بدید. خب حالا پاها رو یه کوچولو از هم فاصله میدیم. بعد میخوایم که پنجه رو بکشیم جلو و دستمون رو روی ران میذاریم که زانومون بلند نشه. خوب بکشید و بعد پاشنه رو میکشید جلو، یعنی پنجه میاد به طرف خودتون. بسیار تمرین خوبیه از این جهت که کاملا داره روی عضلات پشت و روی ران و ساق شما تاثیر میذاره. کاملا خودتون احساس میکنید که این عضلات مدام کشیده و منقبض میشن. اینم تا 10 دور میتونید انجام بدید. دقت کنید پنجه رو خم نمی کنید، پنجه صافه. از مچ دارین این حرکت رو در واقع تجربه میکنید. خب 10 دور که انجام دادید، میتونید که دستتون رو پشتتون حائل کنید یا به این شکل پاها رو هلالی کنید، دست رو بندازید رو پا و استراحت کنید و میریم برای تمرین بعد. تمرین بعدی شبیه تمرین قبل، منتها با این تفاوت که پاها رو یکم بیشتر فاصله میدیم، چون این دفعه قرار پاها مثل برف پاکن به طرفین حرکت کنه. دوباره دست رو روی ران میذاریم که زانومون بلند نشه. هر دو پنجه من به بیرون باز میشه و بعد به داخل. این فاصله رو طوری تنظیم کنید که وقتی به داخل میارید دوتا شستتون مماس بشه ولی از هم رد نشه. خب به این شکل اینم تا 10 دور انجام میدین. خودتون ببینید که کجاها داره تاثیر میذاره. حالا علاوه بر همون محدوده موج، ببینید که روی زانوهاتون تو چه قسمت هایی داره تاثیر میذاره. تنفستون جاریه، پشتتون صافه، خودتون نریزید. نهایتش اینه که تکیه میدید. دم و بازدم، پنجه ثابته. از مچ داریم که این حرکت به بیرون و داخل رو تکرار میکنیم. زانومون هم که بلند نمیشه. اینم 10 دور که انجام دادید، برید برای استراحت و آماده تمرین بعدی میشید. تمرین بعدی خم و راست کردن مفصل زانو تو وضعیت نشسته است. منتها 2 تا آلترناتیو بهتون میگم. اولیش این مقدار سخت تره. اگه نتونستید دومی رو انجام میدین. کف پای چپ اکتیو، پای راست رو خم میکنیم، دستمون پشت ران، روی ران به شکم میچسبه، انگار با چسب اینا رو به هم چسبونید. پشتتون هم صافه. میخوام با حفظ این تماس ران و شکم پا رو صاف کنید و بعد حالا خم میکنی. اگه زانو درد داری در این حد، اگه نداری کامل. بعضیا نمیتونن که وقتی که اتصال ران به شکم دارن پا رو کامل صاف کنن. اگه دیدی نمیتونی، اشکال نداره، این کار رو میکنی به این شکل. باز میکنی، جمع میکنی. باز جمع کردنه میتونه 90 درجه باشه. چند دور انجام میدم؟ اینم تا 10 دور میتونید که انجام بدید. اگه 10 دور زیاده، همونطور که گفتم با تعداد دور کمتر شروع بکنید. بعد همینجوری روز به روز میتونید مثلا 1 راند یا 2 راند افزایش بدید. این پا رو که انجام دادیم سر میدیم. بینش اگه لازم بود استراحت میکنی، اگه نه بلا فاصله میریم پای دیگه. پای راست اکتیو بمونه، کف پا یعنی رو به سقف هستش. دستم هم پشت زانو نمیاد، اینو اشتباهه. ببینید پشت ران میاد، پشتم صافه. بعد یا با اتصال ران به شکم تمرین رو انجام میدیم که سخت‌تره ولی تاثیر پذیریش قطعا بیشتره. و اگر که نتونستید این کار رو میکنید، این آلترناتیو بشه. اینم تا 10 دور ماکسیموم انجام بدید. لطفاً با مکس باشه، با توجه باشه به اثر تمرین. بعد استراحت میکنیم و میریم برای تمرین بعد.
برای این تمرین ممکنه که نیاز به وسیله مثلا بند یوگا یا اگه نداشتین شال، ملافه داشته باشید. حالا اول خود تمرین رو میگم، بعد آلترناتیوش هم میگم. دستتون رو کنار رانتون بذارید یا حتی میتونید کمی به عقب مایل بشید اگه راحت ترید. بعد چیکار میکنم؟ میتونید پای چپتون رو رها نگه دارید. پای راستتون که قرار اول روش کار کنین اکتیو نگه میداریم. بعد به این شکل ببین از مفصل فمور یعنی رانم دارم پا رو میارم بالا تا 5 شماره میتونید نگه دارید. بعد برش گردونید روی زمین. حالا این پا رها میشه، پای چپ اکتیو میشه، یعنی میخوام به تناوب کار کنید. حالا بعضیا نمیتونن که پا رو خودش رو بیارن بالا، یعنی مشکلی حالا آرتروز دارن یا هر چی، اینا چیکار میکنن؟ بند یوگا رو پشت سینه پا میندازیم. ببین پشت کف پا نه، گودی کف پا نه، قسمت سینه. دقت کنید که اینجا میندازیم. بعد ببینید قشنگ اینو میگیرید با این میاری بالا. البته اثر بخشی تمرین قطعا اینجا کمتر خواهد بود، خودتون میتونید امتحان کنید، ولی به هر حال بهتر از اینه که اصلا تمرین رو انجام ندید. پس این رو هم 10 دور با مکس، حالا تا 5 شماره، ممکنه فقط 1 شماره بتونی نگه داری، اشکال نداره. و کم کم میتونید که مکستون هم بیشتر کنید. به این شکل مثلا تا 5 شماره میمونم، نفس جاریه، بعد اینو رها میکنم، پای دیگر رو اکتیو میکنم، میارم بالا و میبینید که چقدر خوب عضله اصلی چهارسر ران یعنی رکتوس فموریس، اون عضله بزرگه، کاملا داره تاثیر میگیره تو این تمرین. 10 دور که ماکسیموم انجام دادین برید استراحت کنید و آماده تمرین بعد میشید. برای تمرین بعدی میتونید که دستتون رو به این شکل حائل نگه دارید، اما حواستون باشه که سرشان و گردنتون انقباض نداشته باشه. بعد چیکار میکنم؟ پای راستم رو یکم میارم بالا، همچنان زانو صافه، از مفصل فمور یعنی ران کمک گرفتیم و میارمش به سمت راست خودم. بعد برش میگردونم، بلافاصله پای چپ اکتیو میکنم، میبرم به چپ، برمیگردونم. باز اگه دیدین مثلا اینجا هم بدون وسیله نمیتونید، میتونید 2 تا بند یا 2 تا ملافه رو بندازید و با اون در واقع پا رو هدایت بکنید. هرچند که باز خودتون میبینید که اگر که بدون وسیله انجام بدید اثر بخشی تمرین خیلی بیشتر هستش. به این شکل پا رو اونقدری باز نکنید که فشار بیاد بهتون و بالا تنتون با پا حرکت نمیکنه. ببینید بالا تنه من همجور روبرو مونده، این پاهای من هستن که به راست و چپ مایل میشن و برمیگردن. اینم تا 10 جفت میتونید انجام بدید، بعد استراحت کنید و آماده تمرین بعد میشید. این تمرین میتونید از آجر یوگا کمک بگیرید. اگه آجر نداشتید از یک کتاب قطور، مثلا کتاب ابله داستایوفسکی، البته استفاده های بهتری داره این کتاب، ولی خب میتونید این استفاده رو بکنید. آجرتون رو یا اون وسیله جایگزین رو میذارید وسط بین پاهاتون، بعد دوباره دستتون کنار باشه، میتونید تکیه بدین و اتفاقا اگر که تکیه بدین این تمرین اجراش سخت‌تر میشه و بهتره. خب چیکار میکنم؟ پای راست رو اینجوری میارم بالا، میذارم رو آجرم، بعد برش میگردم. حالا پای چپ رو میارم رو آجرم، برمیگردم. چرا میگم اگه تکیه بدید سخت‌تره ولی بهتره؟ به خاطر اینکه دیگه تقلب نمیتونی بکنی و خودتو به عقب بکشی وقتی که پا میاد بالا. خودتون امتحان بکنید. پس بهتره که اینو با دیوار اتفاقا انجام بدید که دیگه به عقب کشیده نشید و بیشتر روی عضلات چهارسر رانتون اثر بذاره. خیلی خوب کمک میکنه که عضلات روی رانتون به ویژه تقویت بشه. اونا که ران شل دارن، حالا جدا از بحث زانو، میتونه که کمک کنه که عضلانی تر بشه، اون عضلات روی رانتون کاملا تقویت بشه، سفت بشه، به شرطی که هر روز تمرین داشته باشید. خب اینم قشنگ میتونید تا 10 جفت انجام بدید. بعد برای استراحتش خوبه که پا رو هلالی کنید که فشار از روی چهارسر ران برداشته بشه و میریم برای تمرین بعد. توی این تمرین دوباره آجر رو داریم ولی پاهامون بازتر هستش، دستامون هم کناره، میتونید تکیه بدین که توصیه اینه که اتفاقا تکیه بدین، کف پاها اکتیوه. حالا پا رو بلند میکنم، ببین زانوی من صافه، از روی آجر عبور میدم، میارم کنار پای دیگه، دوباره برش میگردم. حالا نوبت پای دیگه است، از رو آجر، یعنی مثل تست اعصابه، نباید پات برخورد بکنه به آجرت. حالا بر اساس اون ارتفاعی که داری ممکنه تمرین اجراش برات راحت تر باشه یا سخت تر باشه. پس من توصیهم اینه که اتفاقا تکیه بدید
که تقلب نکنید و به عقب مایل نشید و ببینید که چقدر خوب داره روی چهارسر رانتون کار میکنه. بالا تنه با پاها نمیره بیاد، بالا تنه کاملا روبرو هستش و کف پای من اکتیوه، زانوی من صافه، از مفصل فمور دارم کمک میگیرم، از مفصل رانم دارم کمک میگیرم و این حرکت رو اجرا میکنم. اینم تا 10 جفت میتونید انجام بدید. بعد قشنگ پا رو هلالی کنید، استراحت کنید و میریم برای تمرین بعد. برای تمرین بعدی یکی از بهترین تمرینات تراپی زانو رو میخوام بهتون آموزش بدم که تجربه شخصی خودم هم بوده. پا رو یکم خم نگه میدارید، بعد با دستتون یه لوزی درست میکنه، یعنی شست ها و اشاره ها مماسه. این لوزی رو میندازین دور خود کشکک زانو به این شکل، انگار قاب گرفتید. بعد خیلی آروم، تاکید میکنم که خیلی آروم اینو بالا پایین میکنید، یعنی اصلا فشار زیاد وارد نمی کنید، اما اثرات معجزه آسایی داره. تا 10 دور قشنگ میتونید که این رو انجام بدید. بعد میرید سراغ زانوی دیگه. پس یه کوچولو خم نگه میدارین که قشنگ بتونید قاب بگیرید زانوتون رو، خیلی آروم، یعنی فشارش کم باشه. سرعتتون هم میتونید آرومتر انتخاب بکنید، خیلی التیام بخش هستش. بعد استراحت میکنیم و میریم برای تمرین بعد. تمرین بعدی هم یه جورای قوم و خویش تمرین قبلیه، یعنی دوباره لوزی درست میکنیم، اما این دفعه راست و چپ میکنیم به این شکل. ببینید انگار دارم در یه شیشه مربا رو هی به راست و چپ میکشم که ببینم از کدوم سمت باز میشه. پس به این شکل لطفاً فشار ندید، یعنی خیلی آهسته. حواستون هم به سرشانه و گردنتون باشه که اون قسمت ها رو از دست ندین یه وقت منقبض باشه. خب اینم قشنگ میتونید تا 10 دور انجام بدید. بعد پای دیگه، پس راست چپ راست چپ میچرخونید، چرخش داری خیلی ملایم. مرسی. حتی بعدش میتونید که آروم با شستتون هم یه حرکت بدین و استراحت میکنیم. میریم برای تمرین بعدی. تمرین پایانی تمرین خیلی دوست داشتنی هستش، یعنی قشنگ انرژی ها رو سیال میکنه توی پاهاتون و زانوهاتون. دستتون رو کاپ میکنید، ببین حالت کاسه مانند. بعد اول شروع بکنید با پاهاتون انگار که آروم ضربه میزنید، یعنی از زانو هی خم میکنید، آروم ضربه میزنید. بعد شروع میکنید حرکت دستت رو هم بهش اضافه میکنید، روی پا، داخل پا، بیرون پا. یعنی تمام این تمریناتی که انجام دادی، این تمرین پایانی مکملی بر اونها هستش. خیلی خوب انرژی رو سیال میکنه پشت و روی پا، از جمله زانو. 3 جهت رو کامل پوشش میدیم. مرسی. و تمرینمون به پایان رسید. ویدئوی زانو که مربوط به آرتروز و زانوی آسیب دیده بوده رو اینجا براتون میذاریم که از اون هم بتونید استفاده کنید. متشکرم و سلامت باشید.